اونو خوبه شد که در دادم میره. درود و عرض ارادت دوباره خدمت شما بینندگان عزیزی که همین لحظه در پای این برنامه هستین و برنامه های ما را از کانال جهان و کانال کیهان ملاحظه می‌فرمایید. من رضا احمدی با یک برنامه دیگر از سری برنامه های با شما با مهمان های ما جناب آقای عبدالشکور کوهسار و بانو فرشته نوری در خدمت شما هستیم و همونطور که در قسمت اول برنامه با شما عرض کردیم بنا به خواهش و توقع دوستان ما که از ما داشتن این سری از برنامه با شما مختص و مخصوص مهاجرینی که در کشور یونان به شکل بسیار نابسامانی به سر میبرند و اون اختصاص داره و ما روی اون مشکلات آنها صحبت میکنیم و همین لحظه جناب آقای عبدالشکور کوهسار مسئول اجرایی انجمن مسعود بزرگ از آلمان روی خط تصویر ما است. جناب آقای کوهسار خیلی خوش آمدین و خیلی مقدم عرض میکنم شما را در این برنامه. سلام و درود خدمت شما آقای احمدی و میمانان برنامه، بیننده های عزیز، هموطنان گرامی. سلام و درود خدمت تک تک شما دارم. امیدوار هستم که صحت و سلامت باشیم. در خدمت شما هستم. خیلی متشکرم و همچنان بانو فرشته نوری شما را خیر مقدم عرض میکنم در این برنامه و ما در خدمتتون هستیم. بانو نوری سلام و درود بر شما آقای احمدی و سلام عرض میکنم خدمت همه هموطنان عزیز ما که در گوش و کنار دنیا بیننده برنامه هستند. سپاسگزارم از دعوتتان. تشکر و سپاسگزارم. برمیگردیم به جناب آقای کوهسار. جناب آقای کوهسار شما یک کمک معلومات راجع به فعالیت ها و موقفی که فعلا داریم در آلمان با ما بدهید و ما فورا میرسیم روی مشکلات مهاجرین یونان که چه راهکارهایی را ما در آینده داشته باشیم. خب یک شعری هست میگه چو عضوی به درد آورد روزگار دیگر عضوها را نماند قرار. دیگه بنابراین ما به عنوان یک انسان وظیفه انسانی وجدانی خود میبینیم، هرچند که مصروفیت ها و کارهای شخصی خود داریم، اما در کنار از این به خاطر مشکلات مردم خود، مردمی که رنجیده هستند، مردمی که با مشکلات دست و پنجه نرم میکنن، لازم میبینیم که امو وظیفه وجدانی و انسانی خود در قبالشان ادا کرده باشیم، امو مسئولیت خود ادا کرده باشیم. بنابر از او من با وجودی که مسئولیت ها دارم در بخش انجمن و کارهای بشری برای مردم، به خصوص مردم افغانستان که امروز در مشکلات در کشور یونان هستند، در ترکیه و کشورهای دیگری، متاسفانه دیگه چنین شرایطی آمده. بنابراین به اون خاطر تلاش کوشش خود کردیم. در کشور یونان به ماه اکتبر سال قبل هم سفر شخصی داشتم، در اونجا رفتم، از تمام جزایر یونان دیدن کردم، با مردم خود صحبت داشتم، مشکلاتشان دیدم. دیگه با اون لحاظ کوشش نهایی خودم میکنیم و در این اواخر مشکلاتی که هفته قبل آتش سوزی که در کمپ موریا به وقوع پیوست، واقعا حالت بسیار بدی بود. من متاسف به این هستم که چرا دنیا و کشورهایی که مدافع حقوق بشر خودم میدانند چرا چشم خودم پد گرفتن و این ضایعه انسانی، ضایعه‌ای که اصلا به هیچ قوانینی نمی گنجد. دیگه از هر لحاظ که ما ببینیم نقص میشه، حقوق انسانی در اینجا نقص شده، در اینجا واقعا یک ضایعه انسانی، یک جفای بزرگی در حق انسانهای دنیا صورت میگیرد. دیگه ما به اون لحاظ خواستیم که با خانم نوری و همکاری از اینها کمپاینی را بیندازیم به نام جهنم موریا را دریابید. به این معنا که واقعا وضعیت اونجا غیر قابل تصور هست. مشکلاتی که مردم در اونجا میکشن واقعا یک جهنمی است که مردم در زندگی خودی را میبینن و تماشا مردم تجربه میکند. خانم نوری، انتظارات شما و شما به عنوان یک بانو و یک فعال در این جامعه و در این عرصه حضور دارید، انتظارات و توقع شما و طرح نهایی شما در قسمت پیشبرد مشکلات مهاجرین و یا حل کردن مشکلات مهاجرین چی هست؟ شما هم بفرمایید نظرتان را.
سپاسگزارم به تایید صحبت‌های آقای کوهسار که بالاخره وقتی ما میگیم انسان هستیم و از ادعای انسان بودن میکنیم، در هر گوشه کنار دنیا که یک انسان دچار یک مشکل، دچار یک مصیبت میشه، ما در این گوشه دنیا آرام و قرار نداریم. به خصوص که هموطنای ما، مردم کشور افغانستان ما که 40 دهه جنگ متحمل شدن، آواره شدن، مهاجرت به کشورهای همسایه و همچنان فعلا در کشور یونان هست. همونطوری که آقای کوهسار گفت، ما اولین اقدامی که کردیم، البته چند سال متواتر بنا به مسائل دیگه که بازم برمیگرده به پناهجویان در کشور یونان، سفرهایی را داشتیم با یک گروه از خانم ها و وقتی که او زمانم رفتیم عین مشکل بود و حال با تأسف که همونطور که آقای کوهسار گفتن، آتش سوزی بسیار بسیار وحشتناک که در کمپ موریا در جزیره لسبوس اتفاق افتاد که حدود 12 الی 13 هزار انسان بی سرپناه و بی جا و مکان و بی آب و غذا شدند و این مسئله دوباره ما را به وجه آورد و رگهای انسانی ما را به تحرک در آورد که ما هم اینجا آرام نباشیم. همونطور که ادعا میکنیم فعال حقوق بشر هستیم، عملا هم حمایت خود و اعتراض خود در این باره داشته باشیم که خوشبختانه با ایجاد همین کامپاین جهنم موریا را دریابید استقبال بسیار خوبی شد. نهادهای زیادی از این کامپاین حمایت کردند و طرح و پیشنهادی که ما برای حل مشکلات مهاجرین داشتیم از طریق همین کامپاین اعلان کردیم و نهادهای مسئول هم به صورت نامه فرستادیم، حتی به ریاست جمهوری، به وزارت خارجه افغانستان، نمایندای وزارت خارجه افغانستان، سفارت افغانستان در یونان، جامعه مدنی، مسئولینی که مختصاً و مشخصاً روی مسائل پناهنده کار میکنن، نامه برشان فرستاده شده و طرح و پیشنهادی برای راه حل مشکل مهاجرین ما تمام سعی و تلاش خود کردیم. رسانه ها بسیار استقبال خوبی کردن و حمایت کردن، همچنین رسانه شما که به همین موضوع ما را امشب دعوت کردین امروز. طرح پیشنهادی ما همطور که گفتم یکی خب همین اعتراض مدنی است، اعتراض حقوقی است که ما در فضای مجازی و همچنان به صورت نامه رسمی به همین مراجعی که ما یادآوری کردیم، از جمله سازمان ملل، بخش پناهنده ها، و امیدوار هستیم که هر چه زودتر و سریعتر اونا هم اقدام بکنن. تشکر بانو نوریمان، مجددا خدمت شما میرسیم و جناب آقای کوهسار را همچنان ما با خود داریم. بینندگان عزیز، برنامه ما طولانی تر از روال معمول خواهد بود. بیننده های ما باشه تا آخر برنامه. ما مهمان های دیگری هم داریم که به جمع ما خواهد پیوست، اما در یک بخش دیگری از برنامه. جناب آقای کوهسار، گفته می شود که دولت آلمان 1500 و یا 1500 از اتباع زیر سند کمپ موریا را دعوت کردن که در آلمان بیاید. آیا این خبر صحت داره یا نه؟ در کشور آلمان این تو یک گپ صورت گرفته یا خیر؟ بله، این مسئله را از طریق رسانه ها و اخبار ما دریافتم، اما ما می رسیم در بخش از این که به حدود 1500 نفر درست است یک کمکی هست، اما حل تمام مشکلات در یونان، در کمپ‌های یونان نیست. یونان یک کشوری هست متاسفانه که در روم اروپا شامل هست، اما متاسفانه ضد تمام قوانین حقوق بشری عمل میکنه. آزادی بیان در تمام کمپ‌های از اینجا سلب شده. کسایی که داخل میشن حتی خبرنگارها اجازه ندارن که از تمام مشکلات مردم آگاه شوند. کسایی که حتی مصاحبه میتن اونها زیر تهدید میشن، کارهای از آنها قصداً پیگیری نمیشه و کارهایی که اونها دارن تمام مشکلات روز به روز بر او افزون میشه که چرا یا مشکلات به بیرون انتقال دادن دیگه. بنابراین اینها متاسف به این هستم و ایره انشالله که با همکاری همه دوستا
از هر راه ممکن انشالله پیگیری خواد کردیم. صدای مردم رنجیده و دردیده ما و به هر طریقی که شود انشالله به مقامات زیدخل و مسئول در اینجا خواد رساندیم. ما میخوایم ایران بگویم که در اونجا تنها ببینید شما تنها در کمپ موریا که برای 3000 نفری کمپ ساخته شده، اما در حدود 14 یا 13,000 انسان در اونجا زندگی میکنه. 1,000 زیر سنی که تمام بدبختی ها و مشکلات ها را کشیدن و امروز آلمان اگر یار دعوت بکنه میرسیم سر بقیه ازی 12,000 دیگه ازی چی رای حل باید برای ازیا شود. شما میبینین که پلیس در اونجا کاملا ضد انسانی، ضد اخلاقی عمل میکنه و من متاسف به این هستم که کشورها چرا هنوز هم نام از دموکراسی، نام از حقوق بشر و اینها را میزنن. ما بهتر است که اینها به مشکلات ها و چیزایی که هست چشمای خود باز بکنن، این را ببینن که ما میخوایم برای شما یک چیز بکنم که تمامی مشکلات ها هست. حتی پوستی که روان میشه و پوست خورایشان چک میشه که باشه که کاغذ کدام چیزی نباشه که بزده دوایر یونان یا امو کارایی که انجام میتن باشه. حتی کسایی که قبولی میگره یا قصدن تمام مهاجرین اونجا توقف دادید به سر وقتشان نمیرسن، پولشان قطع میشه و یا قوانینی را گذاشتن که باید اول خانه پیدا کنن دیگه بگیرن. شما میبینین که قرارداد کار پیدا کنن بعد از او آیدی زیاد داده میشه. قوانین هایی که واقعا متاسفانه هیچ اصلا منطق سر از او فکر نمیکنه دیگه قبول نمیکنه، یا او قوانین اونجا گذاشتن صرف به خاطر از اینکه بتوانن مهاجرین اونجا نگه بدارن و از جامعه جهانی و کشورهای اروپایی یا پولی که دریافت میکنن که متاسفانه او هم خرج و بر مهاجرین نمیشه. اگر این همون کمکی که بر مهاجرین میرسه بعد دستشان برسه، انشالله که مهاجرین اگر 20% همین کمک ها به اینها مواصلت بکنه، اونها این شکایت و این مشکلات نخواهد داشتن. ما میخوایم که برسانم که در این روزهای اخیر برای ما یک اسناد مواصلت کرده که در این اسناد یک ورق اعتراضی است که تمام شخص و امضاهایی که دوستایی که در اونجا خواستن صدایشان بالا شود، در این اسنادها شخص و امضاهایشان است که یا باید در دفاتر حقوقی و از آنها در اینجا رسانده شود که در حدود 4 دانه کاغذ بزرگی هست که در اینجا خواسته های برحقشان که از نان، از غذا هست، جایی هست که ایره هر انسان حق داشتنش داره. و انشالله این مسائل انشالله پیگیری خواد کردیم که اوراق برای ما مواصلت کرده. من با خانم نوری و دوستای دیگر در پیران گذاشتم که بتانیم این مسائل ها را پیگیری بکنیم. در اینجا تمام نام ها و کسایی که سواد کافی داشتن از خود نامشان در جای در غیر از اونها اینجا شخص خود گذاشتن که یعنی اعتراض کننده هستند. اینها از چیزهایی است که واقعیت بگویم که از 7 خان رستم اینها گذاشتن، از تمام حصای بازرسی و دیگر تا نستیم که را چیز بکنیم. حتی کامراهایی که در اونجا ما خواستیم که ویدیو بگیرن برای ما بفرستن از مشکلاتشان، تلفن ها ضبط شده، کامراها ضبط شده، پلیسی کار کرده. دیگه بنابراین انشالله که ما در اینجا به خاطر صدای مردم و به خاطر که واقعا یک دردی هست که همه ما را میرنجانه، دیگه انشالله آرام نخواد ششتیم. ایره ما با سفارتخانه‌های افغانستان که مسئول هستند از مردم خود بازخواست بکنن، پرسان بکنن، چرا که در اینجا ظلم صورت گرفته، جفای صورت گرفته، جفای انسانی هست. انشالله ایره پیگیری میکنیم با کمک شما دوستای رسانه‌ای و دوستایی که هستن. انشالله ایمی اسنادا را به مراجع قانونی میفرستیم کپی هایش تا بتانن که بفهمن که واقعا مشکلی هست و این درد از داخل همین کمپ ها سرایت کرده که حداقل توانستیم که یک چیزی اعتراضی حداقل 60شان روان بکنن در صورتی که چارج نداشته، تلفنشان که فیلم برداری بکنه یا کار دیگه بکنن. بنابراین از تمام ادارات و دوستانی که به خاطر مدافع حقوق پناهجویان
بینندگان عزیز و محترم و گرامی، برنامه با شما از کانال جهان و کانال کیهان را میبینید و این برنامه اختصاص داره به شرایط ناگوار و تلخ و اسفبار مهاجرین ما در کشور یونان. جناب آقای کوهسار، عبدالشاکر کوهسار را که از آلمان با ما بودن به علت نقص فنی تصویرشان قطع شد و ما در تلاش هستیم که ارتباط ما مجددا با ایشان برقرار شود، اما بانو فرشته نوری همچنان با ما هستند و ما در خدمت شما بینندگان عزیز می باشیم. بانو فرشته، شما به عنوان یک بانو و آیا این اطلاعات را دارید که در کمپ موریا تعداد از فامیل های افغانستان چه تعداد هستند و مشکلات بانوان به ویژه مشکلات بانوان چی است در آنجا؟ سپاسگزارم. صحبت های همکارم هم قطع شد به ارتباط، چون اونا هم مستقیما با هموطنهای ما در اونجا در تماس بودن. بر اساس آمار و فیصدی که سازمان ملل و رسانه ها بر ما گفتند، از 13,000 مهاجر 70% از او افغانای ما هستند و ای که چقدر زیر سن است، چقدر مجردا هستند یا خانواده ها، آمار دقیق متاسفانه در دسترس نیست، ولی تا جایی که ما در جریان هستیم امی آمارایی که داده میشه که هرچند دقیق نیست، بیشتر خانواده ها هستند، خانم ها هستند، کودکان هستند، بسیاریشان اعضای خانواده هستند و زیر سن. وضعیت خانم ها متاسفانه بسیار آسیب پذیرتر نسبت به آقایان و یا جوانان هست، به خصوص زنان و کودکانی که بی سرپرست در کمپ هستند. در او کمپ مورد تجاوز قرار گرفتند، اطفال ما مورد تجاوز قرار گرفت، زنان، حتی کودکان در سن بسیار کم. سال گذشته خبرهای نشر شد که چند کودک به علت مشکلات روانی که از هر طرف بالاش بودن دست خودکشی زده. کودک 7-8 ساله هم بر اثر تجاوزی که بالاش صورت گرفته بود دست خودکشی زده بود. هرچند که ایرا دولت یونان، مسئولین کمپی که در جزیره یونان حسرت میکنن، ولی هموطنای ما، کسایی که شاهد عینی بودند در این ارتباط همراه ما صحبت کردند و گفتند که حقیقت داره و حتی رسانه‌های معتبری خبر نشر کردند. زنها هم امروز باید یک از خانم ها از داخل کمپ لیسبوس همراه شما باشند. امیدوار هستم که ارتباطشان وصل شود و بنابر شرایطی که در اونجا دارن از نگاه امکانات تکنیکی مثل داشتن اینترنت، موبایلی که دارای برق باشه، که بتونن او خانم هم به نمایندگی از زنها در این برنامه بیاین و صحبتهای خود داشته باشن، چون که اونا حضورا در اونجا هستن. اما با تأسف نگرانی و دغدغه شخص خود ما و تیم همکار ما در این ارتباط زنان و کودکان هستند. البته در کل انسان ها، جوانای ما متاسفانه در وضعیت نابسامانی قرار دارند. جوانایی که امروز باید تحصیل بکنن، امروز باید کار بکنن، مؤثر واقع شوند در یک جامعه، با تأسف در زیر یک خیمه یا در سرک یا در جنگل یا در گوشه از ساحل دریا بی سرنوشت، بی سرپناه، بی آب و غذا سپری میکنن. این گپ یک روز دو روز نیست، سال هاست که نمی وضعیت جریان داره و بعد از سال 2015 که اتحادیه اروپا یک قیودات جدیدی را وضع کردن و سختگیری های زیادی را در قبال مرزها را بستن و متاسفانه یونان و ایتالیا کشورهایی هست که ترانزیت هست و مهاجرین از همین طریق وارد اروپای غرب میشن و وقتی این درها برویشان بسته میشه، خب طبیعتا اینا در همون کشور مثل یونان و با شرایط اقتصادی بدی که یونان دارد، شرایط بی‌نظمی که در یونان متاسفانه است، همونطوری که همکارم در صحبت‌های قبلش آقای کوهسار اشاره کرد که بسیار وضعیت در اونجا خراب است و مردم ما نه تنها مشکل آب و غذا و سرپناه دارن، بلکه مشکل امنیت هم در اونجا دارن. حتی توسط پلیس یونان اینا در امان نیستن، چی برسه که به یک گروه‌های ضد مهاجر، گروه‌هایی که ضد پناهنده ها هستن حمله میشن و اتفاقا در این آخر هم آتش سوزی
کمپ موریا را انداختن به گردن خود مهاجرین و گفتن که مسئول آتش سوزی در کمپ خود همین پناهنده هستند، در صورتی که این را من کاملا تایید نمیکنم و این را رد میکنم، به خاطری که چندین بار توسط گروه های ضد مهاجر به همون کمپ ها حمله شده بود و بسیاری از هموطنان ما مورد لطوکوب و آزار اذیت قرار گرفتن. شما اگر بتانید در همین برنامه تان ویدیوها و تصویرهایی که ما براتان فرستادم و او را نشر بکنن که مردم ببینن، دنیا ببینه که حقیقت چیست، هر چیزی که دولت یونان میگه و هر چیزی که اون مردم از داخل همون کمپ، از داخل همون محیط با همون شرایط بسیار بدی که قرار دارن درک شود که حقیقت کجاست و کی این مشکل باید حل بکنن. بسیار عالی بانو نوری. بنابراین ما با اتفاق شما و بینندگان عزیز ما این تصاویر را که شما فرستادین، البته که با شرایط سخت و دشوار این تصاویر ها از اونجا برداشته شده، دیگه خلاصه از معیار و استاندارد کاری ما خارج است، ولی ما بنا به خواهش دوستا و احترامی که به این مردمان و این مهاجرین داره، ما حتما این تصاویر رو نشر میکنم. با همین تصاویر رو میبینیم یک تکه هایشان رو. دوستان شام دیگه بشه یا برای جنوب بچه میشم بس اگر که خبرنگارا رو با کم بگیره، کل مشکلات داره. خبرنگارا رو با کم بگیره. مایترم دیده پلیس منطقه جنگی Usanız. Hala be kızım sen kazanır bekle.
وظیفه شده کار نکنید اختشاش نکنید تجربات کار نکنید نه خبرنگار نشان میده خبرنگار نشان میده یا دقیقش میده